برای نیز بگذشت 1 هفته ماه، نشست از بر تخت پیروز شاه. به یک دست موبد که بودش وزیر، به دست دگر یزدگرد دبیر. همان گرد بر گرد او موبدان، سخنگوش و بوزرجمهر جوان. به بوزرجمهر آن زمان گفت شاه، که ای مرد پردانش و نیک خواه. سخنها که جان را بود سودمند، همی مرد بی عرض گردد بلند. از او گنج گویا نگیرد کمی، شنودن بود مرد را خرمی. چنین گفت موبد به بوزرجمهر، که ای نامورتر ز گردان سپهر. چه دانی که بیشیش بگزایدت، چو کمی بود روز بفزایدت. چنین داد پاسخ که کمتر خوری، تن آسان شوی هم روان پروری. ز کردار نیکی چو بیشی کنی، همی بر هم آورد پیشی کنی. چنین گفت پس یزدگرد دبیر، که ای مرد گوینده و یادگیر. 3 آهو کدامند با دل به راز، که دارند و هستند زان بی نیاز. چنین داد پاسخ که باری نخست، دل از عیب جستن بباید شست. بی آهو کسی نیست اندر جهان، چه در آشکار و چه اندر نهان. چو مهتر بود بر تو رشک آوری، چو کهتر بود زو سرشک آوری. 3 دیگر سخنچین و 2 روی مرد، بر آن تا برانگیزد از آب گرد. چو گوینده کو نه بر جایگاه، سخن گفت و زو دور شد فر و جاه. همان کو سخن سر به سر نشنود، نداند به گفتار هم نگرود. به چیزی ندارد خردمند چشم، کزو باز ماند بپیچد ز خشم. بپرسید پس موبد موبدان، که این برتر از دانش بخردان. کسی نیست بی آرزو در جهان، اگر آشکار است و گر در نهان. همان آرزو را پدید است راه، که پیدا کند مرد را دستگاه. کدامین رعاید تو را سودمند، کدام است با درد و رنج و گزند. چنین داد پاسخ که راه از 2 سوست، گذشتن تو را تا کدام آرزوست. ز گیتی یکی بازگشتن به خاک، که راهی دراز است با بیم و باک. خرد باشدت زین سخن رهنمون، بدین پرسش اندر چرایی و چون. خردمند را خلعت ایزدی، سزاوار خلعت نگه کن که کیست. تنومند را کو خرد یار نیست، به گیتی کس او را خریدار نیست. نباشد خرد جان نباشد رواست، خرد جان پاک است و ایزد گواست. چو بنیاد مردی بیاموخت مرد، سرافراز گردد به ننگ و نبرد. ز دانش نخستین به یزدان گرای، که او هست و باشد همیشه به جای. بدو بگروی کام دل یافتی، رسیدی به جایی که بشتافتی. دیگر دانش آن است کز خوردنی، فراز آوری روی آوردنی. به خورد و به پوشش به یزدان گرای، بدین دار فرمان یزدان به جای. گر آید روزی به چیزی نیاز، به دشت و به گنج و به پیلان مناز. هم از پیشه ها آن گزین کاندروی، ز نامش نگردد نهان آبروی. همان دوستی با کسی کن بلند، که باشد به سختی تو را سودمند. تو در انجمن خامشی برگزین، چو خواهی که یکسر کنند آفرین. چو گویی همان گوی کآموختی، به آموختن در جگر سوختی. سخن سنج و دینار گنجی مسنج، که در دانشی مرد خوار است گنج. توان در سخن گفتن آژیر کن، کمان کن خرد را سخن تیر کن. چو رز آیدت پیش هوشیار باش، تنت را ز دشمن نگهدار باش. چو بدخواه پیش تو صف کشید، تو را رای آرام باید گزید. برابر چو بینی کسی هم نبرد، نباید که گردد تو را روی زرد. تو پیروزی ار پیش دستی کنی، سرت پست گردد چو سستی کنی. بدانگه که اسپ افکنی هوش دار، سلیح هم آورد را گوش دار. گر او تیز گردد تو زو بر مگرد، هشیوار یاران گزین در نبرد. چو دانی که با او نتابی مکوش، به برگشتن از رزم باز آر هوش. چنین هم نگهدار تن در خورش، نباید که بگزایدت پرورش. بخور آنچنان کان بنگزایدت، به بیشی خورش تن بنفزایدت. مکن در خورش خویش را 4 سوی، چنان خور که نیزت کند آرزوی. ز می نیز هم شادمانی گزین، که مست از کسی نشنود آفرین. چو یزدان پسندی پسندیده ای، جهان چون تن است و تو چون دیده ای. بسی از جهان آفرین یاد کن، پرستش بر این یاد بنیاد کن.
به ژرفی نگهدار هنگام را، به روز و به شب گاه آرام را. چو دانی که هستی سرشته ز خاک، فراموش مکن راه یزدان پاک. پرستش ز خرد ایچ کمتر مکن، تو نو باش گر هست گیتی کهن. به نیکی گرای و غنیمت شناس، همه ز آفریننده دار سپاس. مگرد هیچ گونه به گرد بدی، به نیکی گرایی اگر بخردی. ستوده تر آن کس بود در جهان، که نیکیش بود آشکار و نهان. هوا را مبر پیش و رای و خرد، کزان پس خرد سوی تو ننگرد. چو خواهی که رنج تو آید به بر، ز آموزگاران مپرتاب سر. دبیری بیاموز فرزند را، چو هستی بود خویش و پیوند را. دبیری رساند جوان را به بخت، کند ناسزا را سزاوار بخت. دبیریست از پیشه ها ارجمند، کزو مرد افکنده گردد بلند. چو با آلت و رای باشد دبیر، نشیند برش پادشاه ناگزیر. تن خویش آژیر دارد ز رنج، بیابد بی اندازه از شاه گنج. بلاغت چو با خط گرد آیدش، بر اندیشه معنی بیفزایدش. ز لفظ آن گزیند که کوتاهتر، به خط آن نماید که دلخواهتر. خردمند باید که باشد دبیر، همان بردبار و سخن یادگیر. هشیوار و سازنده پادشاه، زبان خاموش از بد به تن پارسا. شکیبا و با دانش و راستگوی، وفادار و پاکیزه و تازه روی. چو با این هنرها شود نزد شاه، نشاید نشستن مگر پیش گاه. سخنهاش بشنید ازو شهریار، دلش تازه شد چون گل اندر بهار. چنین گفت کسرا به موبد که رو، ورا پایگاه بیارای نو. درم خواست خلعت سزاوار او، که در دل نشسته است گفتار او.